چه چیزی وجود دارد؟ کجاست؟ آها مرسی، بعد اینجا بشه کرید. حجاب کد رو عوض کنیم. جدا بازی جوری سبکش سوم شخص شوتر از نزدیک به سبک سولز لایک خیلی باحال و متفاوت به نظر میاد. متفاوت که سلام بچه ها، خوش اومدید به یک قسمت دیگه از ویدیوهای در خانه. بازی رمننت 2 عرضه شده، یک بازی سوم شخص سولز لایک شوتر، سوم شخص شوتر سولز لایک. همه مدل میشه گفت که در واقع زیر ژانر اکشن رول پلیینگ قرار میگیره، مثل خود دارک سولز ها که اونا هم اکشن رول پلیینگ حساب میشن. بازی فکر کنم چند روزیه که عرضه شده، نسخه دومه، دقیقا مثل بازی قبلیه. سیستم های گیمپلیش یه چیزی که عجیب بود در موردش خوندم اینه که مثل اینکه حتی داستان و بعضی از تصمیمایی که تو بازی میگیرم کلا روی در واقع رویدادهای اتفاقی بازی نقش داره. حالا من تقریبا یک ساعت اولش رو بازی کردم، اوایلش خیلی سینماتیک و گفتگو داشت که حالا من در واقع به اولین چک پوینت بازی رسیدم که مثل همون در واقع ایستگاه آتیشایی که توی دارک سولز میرید و اونجا بازی رو در واقع چک پوینت میزنید. بازی رو روی ویتران میخواییم بازی که آمونت یک ساعت و نیم بازی کردم. بازی روی در سختی ویتران میریم، سروایوول داشت، ویتران داشت، یه در سختی دیگه هم داشت و من این کلاس در واقع هانتر رو انتخاب کردم. بازی واسه ایکس باکس و PS5 و کامپیوتر در دست هست. ما داریم نسخه کامپیوترش رو بازی میکنیم. بازی تک نفر است ولی مثل اینکه میشه به صورت کوآپ و آنلاین سه نفره هم بازیش کرد، مثل همون بازی های این مدلی که بخش آنلاینش رو مثل اینکه خیلی مهمه. این هدفون هم بذارم. موزیکای بازی خیلی باحال به نظر میرسید. حالا بریم ببینیم کجا. من اگه اشتباه نکنم اولین چک پوینت بازی بودم، همون چی میگفتیم؟ فایر فایر لیت لیت د فایر میدونستم لیت میکردیم فایر رو. بقیه یادم رفته 6-7 سال پیش دارک سولز بازی کردم. خب ما اینجاییم. بازی خیلی بهتر شد. اولش توی قسمت شهرگونه بودیم که اصلا جالب نبود، الان اینجا اومدیم خیلی جالبتر بازی به نظر میرسه. یه کولت داریم با یک سنایپر، امیدوارم این و یه سکیل داریم که در واقع اینه، با فعال کردنش کریتیکال مثل این که میتونیم بزنیم. میای جلو. خب مثل که خب کجا باید بریم؟ این سکیل رو فعال کردم، میتونم دشمنه رو همه جا ببینم، مثل که پشت دیگه باشه. نمیدونم کی تموم میشه. منو دید؟ یه صدایی اومد، امیدوارم کسی نباشه. اوه پرید پایین، مرس. خب دست کمش نگیریم. با سپیس میشه در واقع. نه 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 من نمیخوام میلی کنم، ببخشید من اشتباه دکمه رو زدم. خب مثل بازی دارک سولز دش یک. او خیلی بد داره میاد. سرعتت همینه؟ شما میشه دونتر بدایی؟ ببینیم چیکار میتونیم بودیم بیدونه بزنیم. میرم بالا از دالا دوباره میام پایین. چیکار کرد؟ مثلا اسلحه رو عوض کنم، امیدوارم خون مهمی نخورده باشم. در واقع این رول کردنش یکم خیلی قوی به نظر میسته. من فکر کنم کل رولی رو که کردم کاراکترم تو حالت اینوینسیبل قرار گرفت، همون حالتی که فریمات فعال نیست و ضربه بهت وارد نمیشه. توی دارک سولز اگه به سمت چاقو یا همون ضربه یه شمشیر رول میکردیم، به هیت باکس های شمشیر برخورد میکردیم.
من اینجا چند بار تست کردم، مثل اینکه کامل اینویزیبل. حالا شاید اشتباه کنم، چند بار دیگه دوباره تستش میکنیم ببینیم در حالت کله ملق زدن کامل در حالت ضد ضربه قرار میگیره کاراکتر یا نه. خب در داریم میزنیم، سینماتیک خیلی دیدم تو این بازی، مثل اینکه بخش یه بیا منتظرت بودیم همونجا وایسا. ای خدا این چیه؟ آه توی پوسترهای بازیشون رو دیده بودم. پشت سر همه ایش صفت بیورد. او ایشون که پادشاه هستن؟ چقدر تحت تاثیر دارک سولز در واقع زره ها این چیزاش. خدای من، باید تو داستان نقش داشته باشم. یکی از حالتهایی که بهش زیاد علاقه ندارم. نمیخوام بدنم، میخوام برم، میخوام اکشن کنم. Her name is Glenda, have you seen her? Let me pass. بذارید آقا برم. آی بابا چقدر ادبیات به خرج داد. میگه اگه پاسخهای درست بیدید احتمال داره که من به اجازه بدم شما برید. بیاین در واقع تصمیم‌های اصلی که بازی رو به باز پیشرفت میده، گزینه‌های خیلی پایینه، ما اونا رو بیشتر انتخاب میکنیم. ای وا، خواهش میکنم بدم کن، خواهم برم. چه اسکیپ کنم؟ تو همه الان میریزن رو سمون چند تان. خدای من، مثل اینکه اینویزیبل نیستیم و اینجا پنبسته. آخ میمیرم که نگه جایی دارم من بازا اینا. بله، مثل اینکه انتخاب دیگه ای نداشتی. خب چیکار باید میکردیم؟ باید گزینه اول رو میزدیم، چون اسلحه آنچنانی نداریم که ایتونه. بله، مثل اینکه باید میمردیم یا میباختیم که کاتسینه. او کلمنتاین، ما در جایگاه چه نوشت کلمنتاین؟ اون دختره بود که اول بازی با همون بود و مثل اینکه مریض شده بود. تشکر از شما که لهجه روسی هم دارید اگه اشتباه نکنم. اجازه بدید من برم خونه. صدا چیه؟ او دشمن داریم اینجا. صده زامبیه تا دشمن. زامبی هم نوعی دشمنه ولی نمیدونم چی دارم میگم. کجا این؟ کیو رو بزنم؟ از قابلیت ایشون استفاده کنیم؟ بله، بالان. بیدیم میتونیم ایشونو بکشیم. آو اینویزیبل نیستیم و داچه همون باید در مسیری قرار بگیره که دشمن. بله اصلا هم داجش هم اونقدر آسون هم نیست. من چطور این رو بزنم؟ خواهد زود باید کلن دورشم ازتون بعد بزنم. آی بابا اون یکی هم اومدم. خدای من، میشه کمک کنی خانم محترم؟ اوکی، اگه پشت سرم موفق بشیم که آی بابا اون یکی هم اومد، من برم پشت شما. ببخشید بودو، مرسی. خب دش درایو راش کرد. آو اینتراپتش کردیم. چند تا تیر اینتراپ میکنه؟ چهار تا. یکی پشت سرمه، میدونستم. با
بودو مرسی لطفاً بودو خیلی وضعمون بده. خوردم خونه. آه بازی آسون نیست. آفرین سوزاکی خوبیه. فقط چرا توی محیط‌های بسته سخت میشه یا باید استراتژی خاصی بریزیم؟ طراحی مرحله‌اش رو دوست داشتم. جالب چیدن اتاق‌ها رو و در واقع یکم استراتژی از ما میخواد. من نباید اون رو استفاده میکردم. همیشه کیو رو با اون اشتباه میکنم. چنج کردن اصلا مهم. ما از اینجا شو یکی ما رو دید. نکنه مخفی کاری داشته باشه. میکشم خودم مخفی کاری داشته. اون یکی هم دید. او چقدر بد میافتیم پشت دوربین بعضی وقتا. دیگه خیلی یه بازی بود بشه اشن. اونم وقتی شما داج میکردی یا میپریدی، حمله ای که دشمن به سمت شما میکرد اگه رو هوا بود به سمت شما به سمت کاراکتر خودکار هدایت میشد. خیلی واجب اینجا اینو احساس کردم. میشه بمیری. یه نتیر بودیم. مرسی. خب خون داریم. یک تیکه یک سری آهنتاره برداشتیم. مثل اینکه از اون استفاده میکنیم. او صدا داره میاد. او چرا من هی یک رو اشتباه میزدم. فکر میکنم بازی شوتره با یک میخوام اصلا رو عوض کنم. ولی اینجا با یک عوض میشه. ببخشید من یک لحظه از کنار شما رد شم. جده بازی جوری سبکش سوم شخص شوتر از نزدیک به سبک سوز لایک خیلی باحال و متفاوت به نظر میرسه. متفاوت که ایدهشون جالبه. کلاس های جالبه دیگه هم داشت. من این سنایپر رو انتخاب کردم که مثل اینکه برای مبارزات نزدیک اونقدر جالب نیست. یک سری جاگرنات یک کلاس جاگرنات تور داشت و خیلی قوی به نظر میرسید. یک صندوق داخلش چه آیتم هایی وجود دارد؟ آهن آیتم. خب اونجا چیزی بنفشی میبینم. آو یک شمشیر قوی. کجا میتونستیم عوض کنیم؟ تب میلی. بله چقدر؟ 102 دمیج. چاقوه معمولیمون 56 دمیج داشت. چاقوه قوی تریه برای مبارزات از نزدیک به درد میخوره. من آی بابا دارک سولز شد که. خب قوی به نظر میرسه ولی که شوتریم چرا اینقدر میلی یه دفعه جدی شد؟ اندازه کاراکتر همه شمشیر. خب کجا بریم؟ بریم پایین تست کنم ببینیم میلهش چقدر قویه. البته سخت به نظر میرسه از نزدیک مبارزه کردن تو این بازی. بریم جلوتر. برم پایین. چطور میری پایین؟ میشه بپری پایین؟ مرسی. ای وای من قبلا چک کرده بودم که نمیپرید پایین از هر پله ای ولی اینجا پرید. نگو که باید دوباره اونا رو بزنم. آف کورس که باید دوباره بزنم. بله چه سوتی بعد دادی. چه اینتراب چی؟ ای وای باز دوباره این اتفاق افتاد. مرسی. دو سه تا کریتیکال زدیم. آبیشون هم الان میمیره. سریع خشاب رایفلمون عوض کنیم. اون یکی کجاست؟ میشه دوباره نیفتیم پایین؟ اوور؟ سه نفر مگه نبودن؟ خواهش کنم خودتون اندازی پایین. ممنونم. میده یا یادمون رفت تست کنیم. اتاقات شبیه هم دیگه هم. اینجا باید بریم پایین.
ها راه فرار. چقدر جالبه لول دیزاین اتاقا و پلتفرماش. اوه تقریبا یک سبک متفاوتی رو خلق کردن. کلیتش خب مشخصه که دارک سوزه، ولی خیلی جالبه که الان من باید با توجه به چیدمان دشمنا و اتاقا و طبقات هم میتونم فرار کنم و هم یک بازی شوتره. عجیب و باحاله. خب کجا بریم؟ کجا داریم میریم؟ یک نقشه سبودی هم داره باحاله، ولی انظر به دوه من چطوری میچرخید؟ روتیت. اوکی هولد. بریم مستقیم این نقطه چیه؟ کریت چی هست در کریت؟ چه چیزی وجود دارد؟ کجاست؟ آها مرسی، بعد اینجا بشه کریت. خیچاب کود رو عوض کنیم، اکتیویت کنیم لیبلمون رو. آها میاد اینتراب، مرسی. بعد خیلی وسط وایسم اینتراب دوباره، مرسی. اینتراب تو خیلی خوبه، با 4 تا تیر یا 5 تا تیر زده به سر یا خود بدنش میتونیم حمله ای که میخواد بهمون بکنه رو متوقف کنیم. به قول بازی های فایت همون این تراب کنیم. اینجا در نمیزنی؟ بدا چه اینقدر اسرا؟ اوه این کریت هست. چی داریم توش؟ گال سرم کرکت هیلت نیو ریلیک فرگمنت هیلت. اوکی ما کلی آیتم جمع کردیم که با دکمه های 3 و 4 کیبورد میتونیم اونا رو تو بازی اعمال کنیم. ببینیم کجا میتونیم تستشون کنیم، چون الان نمیتونیم حرومش کنیم. اوه دیواره بسته، مرسی. ما هم ابتدای بازی آره، ما وقتی میمیریم از اون در واقع روحمون رو زمین نمیفته. نیو اینه، نیو گفتم روح، در واقع همون قبرمون میشه تو بازه سوزلک. چی میگم بهشون؟ که برمیگرد به امتیازی که جمع کرده برده. ولی اینجا ما آیتم برمیداریم. اینجا مثل اینکه امتیازهای مثلا سولز تور بر نمیداریم. چی داریم؟ یک کلاسمونه، کاراکترمون اینه، داره لیول اپ میشه خودش، آرکیتایپ و داره لیول اپ میشه. رینگ هم مثل بازی های سولز داریم، پاور لیول 1. ادوانس استاتس چیه؟ اوکی اعتبارهای بازی هم فرق میکنه، چه جالب. جا اول بازی ما اومدیم اینجا، وارد در شدیم و برگشتیم. من احساس کنم یه چیزی رو جا انداختیم، بریم بگردیم. من از کجا وارد شدم؟ اون دره کجا بود؟ در نامریه؟ بازی جالبی به نظر میرسه، از این بازی است که میارزه پول بدید 60-70 ساعت بازیش میکنیم. باز فایت باید بشه، درسته. چقدر جالبه الهام گرفتن، در واقع همون دیوارهای بازی مشابه. خب این باز فایته و من نمیدونم اگه بخوایم باش مبارزه کنیم چه چیزایی از دست میدیم، یا من میتونم دیول اپ کنم قبل از ورود به باز فایت. بریم چک کنیم، امیدوارم کتک سنگین نخوریم. پرس گیس تو والت اوور ابستکلز. خب در واقع همین دکمه بود زدیم که ما سقوط کردیم سپیس رو. ما هم دکمه داجه و هم در واقع دکمه که میتونیم از روی موانع بپریم، و بعضی وقتا توی محیط های بسته باعث میشه که من بغل دیوار باشم یا بغل پرتگاه باشم و خودش اتوماتیک خودش رو بندازه پایین. اوکی باز فایت نیست، خدا رو شکر. چقدر محیطش جالبه، خوشگله محیطش. محیطش شهریش دوست نداشتم، این محیطش خیلی بالتره. چی داریم اینجا؟ اوه چقدر بزرگ.
نه ولی بخشی از نقشه نیست. رست رست میکردیم. بونفایر بونفایر بود آفرین. درسته؟ نه. خب چی داریم؟ یک گل. میلهش اطوری بود کلیک. ای وای مصموم شدم. خب این کار دیگه نمی کنیم بچه ها، یادتون باشه رست کنیم خونمون برگرده و آپگرید میتونیم بکنیم اینجا. Press M in game to display the area map. You can use the area map to scour unexpected section for the current area. Also, help you locate crucial elements such as the raid. خب در واقع کلید نقشه رو میتونیم بزنیم و آیتم های روی تصویر رو و جاها رو ببینیم. یادم اینو گفته بود. چرا دوباره داره میگه not sure where to go. نمیدونی کجا بری. آها توی بازی Dark Souls پیدا کردن خط اصلی داستان خیلی سخته و خیلی جالبه، مثل بازی قدیمیه. شما باید با همه صحبت کنید و کشف کنید که کجا باید بری. اینجا مثل این که توی نقشه میخواد ما رو به ما کمک کنه مدرتر. اوکی ببندیم. مرسی یایشا. یایشا Return to World 16. یایشا ما الان توی یایشا این، ولی چرا داریم پس ترابله؟ محیطش خوشگله. Primary object، این در واقع ماموریت اصلیمونه، ولی من داخلشم. پس چرا اگه داخلشم نمیخوام تلپورت کنم؟ برمیگردیم به بازی. ببخشید از فریز شدن بازی تو بعضی از قسمت ها. نمیدونم اگه مشکل فنی داری یا مشکل از سیستم منه. از این شماها باید بازست. از این دوستان مثل که برای کشتن دشمن ها میتونیم استفاده کنیم. ای وای سر صدا میاد. خودشم ترسید. آی بابا اونقدر قوی به نظر نمیرسم. چون رو میتونیم بزنیم. ای زدیمش. ای ببخشید نباید بیچاره رو میزدیم، حیلا نبود. صداشون میاد. خودشون کجا هم؟ ایشون چرا آهنگ سنگین شروع شد؟ خیلی مبارزه سنگینی داریم. اوه یک هیولای قویه. آماده نیستم. غیبه؟ کجایی؟ ای وای دوربینش خیلی بد میشه بعضی وقتا. پیشنهاد میکنم همیشه آرایز. ای وای اون باز چیز بود. اسب. چقدر شلوغ کرد. دوتا دشمن ساده هست. مگه دوم ایترناله؟ درست ترسید نمیکنه این آفا. اسبرم زدیم. حواسم پر کرد. ببخش. موزیک سیمفونی سنگین داره پخش. کجایی عزیزم؟ چرا اینقدر اونه؟ آه ایشون بود. موزیک واسه ایشون داره پخش میشه در واقع. از اون موقع داشت اونجا میدویده، داشت سعی میکرد به ما تیر بزنه. آخرش هم بیچاره خودشه؟ صدا خودشه؟ بله صدا خودشه، داره خودش صحبت کنه. ما باید اینا رو بهش کنیم. باز یادم رفت میله رو چک کنیم. بازی شوتره دیگه. خشاب هفتاییه؟ چه فکر کنم بیشتره. اگه بتونیم سرعت ریلود رو در آپگرید های بعدی بالا ببریم عالی میشه. قرمز این منطقه. آیش او خیلی شلوغه. شما رو باید اومدیم یک بار آدم میلی کنیم.
یکم خطرناک شدن یا من جای بدی وایسادم. آه باز اه لبل یک شدیم. این دوستان اکسپی خوبی به ما دادن، مرسی. بازی پاز نداره درسته؟ من میخوام عطسه کنم. بخشید کجایی؟ اونی؟ اینم پاک کنیم تو تصویر. او ما یک هلت بار بالا هلت بار داریم. ما باس داریم. باس کو؟ ایشون ها؟ او ایشون ها. چه جالبه آرت بازی، خیلی جالبه. دوربینش خیلی بعض وقت اذیت میکنه تو محیط های بسته. اون رو زدیم الان مثل اینکه ای با اینا چی هن؟ خدای من چقدر جالب حمله کرد به ما. یکم زده بشه اینقدر عصبانی شد؟ ای بابا تموم نمیشن تیر چقدر بارم تو بازی. همونطور که گفتم کلن محیط ها و چیدمان دشمن ها مثل اینکه هر سری و تعداد دشمن ها مثل اینکه آرنجی داره، یعنی به صورت اتفاقی و رندوم پردازش میکنه محیط های بازی رو. توی محیط قبلی جای دشمن ها که مثل اینکه تکراری به نظر میرسید. نوار انرژیه چرا بعضی وقتا واسه دشمن دورم باشه مثل اینکه کم میشه، ولی دشمن نباشه کم میشه. دشمن باشه کم میشه، دشمن نباشه کم نمیشه. مرسی. خب مثل که ما نمیتونیم دیگه آیتم دیگه ای رو حمل کنیم. چرا؟ هارمور استامینا ویت آم در واقع مثل بازه مشابه وزن توی سرعت حرکت و کارهای دیگه خیلی تأثیر داره. خب ما اینجا چیا داریم؟ میتونیم یه دونه آپگرید داریم، میتونیم خودمون رو قوی کنیم. بیگر چیه؟ هلت لانگ شات increase weapon the ideal range by. او من ببخشید بازی پاز نمیشه یا چون سر صدا داش میومد. آخ پاز اشتباه زدم. من توی منو صدای بازی رو احساس کردم واسه همین ترسیدم نکنه بمیریم. ای وای اومدن. این چیه؟ ای وای دشمن قوی. خب ما میتونیم ایشونو بزنیم، خیلی قویه. اوکی کار جای بعدی گیر کردیم بچه هایشون خیلی قویه. چه این همه دیوار ضربه صاف عمودی ضربه چرخشی؟ این چرخشی است. ببخشید. وای چقدر بده، باید عقب برگردم. نمیتونم خودم اینجا قوی کنم. تاب تریت بله تریت اندورنسمون دو تاست. ویگر چی میشه؟ اینکریس مکس هیلت لانگ شات. میکنم نیاز داریم قوی کنیم خودمون. این فقط برده اصلا منو زیاد میکنه. سکیل کول داون مود پاور جنریتد بای مود پاور چیه؟ مود پاور جنریشن عجیب. این هم در واقع مدت زمانیه که میتونیم از قابلیت استفاده کنیم. من نمیدونم کدومو بزنم به دردمون بخوره الان. فکر کنم هیلتمون رو بالا ببرم. یس من میترسم برم این تو. این خیلی قوی به نظر میرسه و نمیتونم بکشمش. دست نمیزنمش. آروم میدویم از کنارش رد میشیم. درسته؟ بالا چیزی هست؟ هیچی نیست؟ چرا این قسمت رو قرار دادی؟
حداقل یه آیتم اینجا میذاشتی، بخشی از ریشه درخته، درخته خیلی خوشگل میده. آه rest at checkpoint، checkpoint داری نزدیک گویه. مرسی. بعد اینجا میومدیم سر پیش، ولی طرف درخته شلیک کردیم، کار اشتباهی بود. Upgrading weapons. You have enough resources to upgrade the weapons. Upgrading weapons allows you to convert components into different engines. آها بچه اینجا داره میگه که در واقع اون آیتم های تیک آهنایی که برمی داشتیم در واقع اعتبار بازی به حساب میاد. از اون میخواد که ما برگردیم به محیط اصلی بازی که همین وارد 13 میشه و کارکترمون رو قوی کنیم. بریم با هم دیگه یکم آپگرید کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. یکم سی پی اون قدیمیه و بازی رو اونطوری خوب پردازش نمی کنه. رم هم 16 گرافیک هم 6700 بعدی مثل این که سی پی اون آی 7 نسل 3 یکم از نظر فنی شاید کم بیاره. نمیدونم مشکل از کل بازیه یا سیستم من. به هر حال بازی جدید که در حال بازی جدیده و سی پی یو نسل جدید هم احتیاج داره. اینجا میتونیم خودم اسلحه‌مون رو قوی کنیم. آقای ایشون I'd like to upgrade my equipment. مرسی. خب من یک رایفل دارم، یک شمشیر دارم. رایفل خیلی برام مهمه، اگه امکانش هست برام آپگریدش کنید. مرسی. و یک آپگرید کردیم و دیگه هیچ قابلیت آپگرید دیگه باقی نمونده. دیگه چه کاره میکنم؟ 393 تا مهره دارم که همون سکرپ هست. مرسی. میگه مواظب خودت باش. من نمیخوام صحبت کنم. همین این فقط یه آپگرید رو تونستم انجام بدم. جای دیگه نیست که من ایشون هم میتونه برام اکثر چیزها رو درست کنم که باز مواد مورد نیاز رو نداریم. مرسی. آقای نایسی بپنز یو هاف فور سیل. ایشون اصلا میپرسه لایک تو یوز دی فایرینگ رنج. میتونیم رایت ها دیس بلید میسته. میتونیم اینجا مرسی. من اینجا رو تست کرده بودم نتونستم استفاده کنم از اینجا. ببخش من میرم. شما چی دارید خانم؟ و خانم نیست ببخشید آقاست. چرا فکر کردم خانمه؟ چی میتونید برای من درست کنید آقای؟ خب ما اصلا آیتم به اندازه کافی نداریم. به اندازه باید بکنیم برگردیم دوباره همون جایی که بودیم. روت نکسس درسته؟ بیمی کنم دشمن بکشم. خب برگشتیم همون جایی که بودیم. شمشیره خیلی قوی به نظر میرسه ولی خیلی آرومه. خب بچه به نظرتون درخت رو بزنیم یا یکم دور بزنیم؟ دور بزنیم احساس بکنم برای الان نیست. طبق جایی که قرار داده شده موزیک قشنگی هم پلی میشه. خب هم دشمن بکش. کرم هیدشات میشن این دوستان کرمی. بیچاره میخواست شلیک کنه به سمتمون.
بچه ها میتونیم برای تمام کردن ویدیو بریم درخته رو بزنیم، بعد اون دیگه شوالیه گنده بیاد بعد ما رو بکشه، بعد بابای کنیم. خیلی باید بدوم. آره یکم بازی همه یه تقریبا بازی این سبک اینطوری اصلا یکم باید حوصله به خرج بده آدم این برمه برست تا دشمنه رو بکشه خودشو قوی کنه. فکر نکنم همینطوری بتونم اون بازه رو بزنم. بریم چک کنیم نوری اینجا هست. آه این مسیر جدیده است. نکنه باسه یک باسه دیگه است. نویته کاملا جدیدی برسیم. یه چرخی بزنیم توش ببینیم چه خبره. آب مرحله آب هست. یه مرحله است تو رزیدنت ویدو 4 همین سبکیه. خیلی مرحله رو دوست دارم. فقط یه دونه پول بود اگه اشتباه نکنم اینجا. باید برگردیم. باید من احساس کنم اینجا باس فایت داره برای همین رکورد ویدیوم رو دوباره زدم که نکنه قطع بشه. ترسیدم. خب اسلحه داریم، یه قابلیت اصلی امیدوارم باس نباشه. معمولا باس ها اینطور بازی رو با چندین بار پشت سر هم دیگه آدم بازی کنه و رفتارشون رو یاد بگیره. بس همینی که سختن جالبه، سختش هم جالبه، بازی جالبی به نظر میرسه. احساس کنم میارز آدم وقت بذاره روش. مرسی باس نبود. یه چک پوینت هم اینجا بزنیم، بونفایر لیت کنیم. مرسی. نه او کانسیلیز کن بیوز تو ریپلنش اما بکسری آیتم ها وجود داره که میتونیم ازشون استفاده کنیم برای خوب کردن خودمونو. میتونیم حتی تیرم درست کنیم. اگه سنو یوزینگ کامرز هم میزن امپورتن پارت آف گیم پلی. مثل که تیر تولید کردن بخش مهمی از گیم پلی بازیه. میگه از در واقع شمشیر و شمشیرینا استفاده کن برای دشمنهای ساده و تیرت نگه دار برای دشمنهای قوی تر. میگه تیر بیشتر میخوای برو با فلانی صحبت کن. There's a many deadly statues effects in the statues. خب چه جالب، کلی سیستم های جالب داره. خب اینجا سیو کردیم، این رو برداریم ببینیم جلو چه خبره. محیطش خیلی باله. سر و صدا. اصله بود دستش. اوه چقدر فریم دراپ کرده. بله اصله هست دستش. بازی گیرز شد. او یکی هم تیراش سمت هم میاد. اوه چه جالب شد، شبیه گیرز آف وار شد. احوات از همون اول من به کلت شما رو میکشتم. خیلی باحال شد. حال کرد از خودش کارکترمون. او صدای قدم زدن سنگین میاد. از اون حیله های چیز داریم. من یه خون بخورم. بعد اشتباه زدم، خون نبود. چرا خون بود؟ دوتا دیگه هم دارم. بزنیم ببینیم دوستمون کجاست. شاید بالا باشه. صداش میاد. دید ما رو؟ اون پایینه. بابا یک لحظه من شما رو ببینم بعد به سمتم تیر شلیک کن. او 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 او
اینا رو سریع بزنیم. آخ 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 اینا هی سپان میشن، این دشمن های کوچیکتر. خونم پر کنم، زدن شما کار آسونی اصلا به حساب نمیاد. نه خب برو پایین خدای من. الان وقت خشاب عوض کردنه و مردم. خب میتونیم اینجا رو دوباره بریم. یه سر جای سخت و جالبی بود. فقط من متوجه نشدم این دشمن کوچیک هی جنریت میشن در واقع، هی احضار میشن تو بازی، چون من نترستم. یا باید یک سر اون گنده رو بزنیم. چقدر اصلاشون قویه. بریم پایین اول اون غوله رو بزنیم. آخه وقتی به سمتم شلیک میکنن یکم سخت میشه مبارزه با اون بزرگه. اینجاست میتونم برگردم یا من قابلیت رو استفاده میکنم. اوس دو نگاه کن، سه تا تیر زد، سه تاش خورد. خشاب خشاب. شما دو تا، سه تا. هی میان الان یه دنس. خواهش بکنم ریسپان نشد چون خشابا رو پر کنیم، خیلی مهمه. کاش که قابلیت رو داشتم. بعضی وقتا تشخیص دشمن توی این مهمی کنم سخت بشه برام. دشمن بزرگی در واقع رندوم برامون میان، چون الان من صدای پاش رو نمیشنوم. او یه ترید داریم بتونیم استفاده کنیم. سپیریتش رو زده من، چون من صدا داره میاد و دارم میترسن صداش داره میاد این دوستانم. برامون داجای سنگین هم میکنه. خشاب خشاب اصلاح دوم. تیر چطور؟ او تیرامون تیرامون کمه. خب او او این چیه؟ و باز شلوغ، یه دفعه شلوغ میشه بازه، خیلی عجیبه. اصلا اینشون خونش کم نمیشه. هم جای اشتباهی اومده، خونش کم نمیشه. من فرار میکنم، ببخشید آقای باز. میتونم برم پایی یا میمیرم؟ من میخوام برگردم خودم رو قوی کنم. اومد به چیزی دیدم. کی بعدیشون رو بزنیم؟ برو برو، وضعیت خوب نیست، من دستشونم. این که خونش کم نمیشه بچه ها. ایشون هم دارن بچه ها. بچه هم بد دارن میزن ما رو. گرینت بود؟ میشه بپره. حالا که نیاز دارم ازش بره پایین، نمیره پایین. الان میره پایین. نمیتونیم بزنمش یا یک خیلقه خاصی داره، چون من نمیخوام. اوه اونجاست. اوه سه تا ضربه بسیار سخت داشت.
شیرام تموم شد. واو. یک دو سه. چقدر ضربات سخته. این چی کار میکنم؟ اوکی باید شما رو بزنم. خیلی سخت به نظر. او او اونور عمرم برم من. همینجا میتونیم بزنم. نمیدونم خب تیرام هم خیلی کمه. کاش که تیر داشتیم. یکم تیر اونجا میبینم. چه بودای عزیزم. مرسی. خب اون مزاحمه حداقل مزاحم کوچیکا نیستن. نقطه چطور که ما رو بکشم؟ گرنیتی که به دیوار میچسبید و خودش برخورد میکرد دمیج بعدی نمیداد. اوه بابا چه بسکتبالیست قویه. چقدر خوب انداخت. بخشید. یک دو سه. دوباره انداخت. میشه از این همین طرف ببینم بهت دمیج میخوره تیر خودت. بله تیر خودش بهش دمیج وارد میکنه. یک. اوه من فکرم نمیخوره و فکرم ویف میشه. چند تا یه نخون بیشتر نداره. چه اشتباهی کردم. باید من نیکاری میکردم که من بمبش به خودش برخورد کنم. یکم کردم. من باز فاصله من با شما نگه میدارم. خطرناک نظر. میشه بزنیم به دیوار. جایی انداخته. اوه خوب خوردش. یه خونه هم پر کنم. میترسم نصفشو زدیم. ولی خب رایفل داشتیم. الان رایفل نداریم. ای وای. بیا. بمبر داره میندازه اگه اشتباه نکنم. بله به خودشم برخورد کرد. من میوردم. من سپیس رو زدم. خب خیلی باحال بود عجب. به نظرم بازی خیلی جالبیم. جالبیه. سخته مثل دارک سولز. باید هی خودتون آروم آروم قوی کنید که دشمنای قوی رو از بین ببرید و باس فایت های طولانی مدت هم دارید. من سپیس رو زدم لحظه آخر ولی مثل اینکه ضربات دشمن از تو دیواره بعضی وقتا رد شده. بعضی وقتا نه خیلی دیدیم رد میشه. این رو به نظرم باید درست کنن. توی دارک سولز که دقت کنید ضربات شمشیری به دیوار برخورد میکنه و برمیگرده. و توی نیوه و بازی دیگه هم به همین صورته. خیلی باحال به نظر رسید و خیلی حال داد بهم. شما هم حتما امتحان کنید. بچه به من بگید که چه بازی دوست دارید ما توی خونه بریم. احیانا دوست دارید که بازی قدیمی رو هم چک کنیم. بازی قدیمی معروف حالا میگم اکشن و چالنجینگ تور. حتما به من پیشنهاد کنید. مرسی که ویدیو رو کامل تماشا کردید. یادتون نره ما رو هم تو یوتیوب سابسکرایب کنید. تا ویدیو دیگه خدافظ.